بعد اینکه قسمت پایین رو با سیم مهار کردیم، حالا میایم قسمت بالای قالب هم با سیم مهار میکنیم. منتها چون قسمت بالای قالب رو ما رامکا نداریم، میایم از یک سری اسپیسرهای پلاستیکی استفاده میکنیم که اون اسپیسرها به اندازه همون کاور ستون، یعنی مثلا 5 سانت هستن. اسپیسرها میبینید که ما کمک میکنه که یه قالب خیلی جلو نره و به میلیگردهای ستون نچسبه. اسپیسرهای اصلی که برای ستون استفاده میشه اسپیسرها خورشیدی هستن. اگه دیده باشین یا توی کاتالوگ اسپیسرها نگاه کنین، یه سری اسپیسرهای خورشیدی هست که برای که ستون استفاده میشه. اسپیسرها رو اگه افقی قرار بدین که یه اشتباهی هست، معمولا افقی قرار میدن، باعث میشه که موقع بتون ریزی بتون نتونه به صورت مستقیم بره پایین و پایین اون اسپیسر یه مقدار خالی بمونه. اسپیسرهای ستون و دیوار برچی حتما به صورت عمودی باشن. این اسپیسری که میبینید الان اینجا استفاده شده در واقع اسپیسر ستون نیست، اسپیسر فونداسیون یا داله. منتها حالا به دلیل اینکه محکم‌تر هست میان اینجا از این اسپیسر استفاده میکنن. حالا این دو بچه ستون که بسته شد باید کاملا از دو سم شاغولش کنیم که کاملا تراز باشه. البته ما تراز نهایی رو آخر کار انجام میدیم، منتها بهتر از همون اول قالبا رو تا حدودی تراز ببندیم که بعداً نخواهیم فشار زیادی رو توسط جک ها وارد کنیم و قالبا رو بخوایم تراز کنیم. نحوه شاغول کردنشون میبینید. قسمت بالا و پایین توسط متر اندازه گیری میشه، باید فاصله تا ریسمون یکی باشه. اگه شاغول نبود توسط سفت کردن همون سیم ها قالبا رو کامل شاغول میکنه. که کم کم با صفر کردن سیم چک میشه شاغول کردن قالبا به چه شکلی. اون سمت رو که شاغول کردیم میایم این سمتش هم کامل شاغول میکنیم. اینجوری این ستون اولی قالبش در دو سمت تراز یا شاغول میشه. حالا که دو سمتش کامل شاغول شد ادامه قالب بندی رو انجام میدیم. اینجوری دیگه مطمئن میشیم قالبی که داریم از اینجا میبندیم ناشاغول نیست. الان کنج صفر رو میبینید، کنج صفر هم با ارتفاع 1.5 متر هست. ستون قالبش 1 ارتفاع ولی کنج ها ارتفاعشون 1.5 متر، برای اینکه اون پیچیدگی یا تابیدگی در ستون به وجود نیاد. وقتی تو رفتگی دیوار نسبت به ستون 10 سانت باشه، تنها کنج داخلی که ما داریم همونطوری که در مبحث قالب بندی و
قالب‌های فلزی گفتم تنها کنج داخلی 10 در 10. وقتی تو رفتگی 10 باشه باید حتما از کنج 0 استفاده کنیم که بعد بتونیم کنج داخلی 10 در 10 اونجا قرار بدیم. یکی از مشکلاتی که معمولا تو بحث آرماتور بندی دیوار برشی گفتم همین بلند بودن آرماتور افقی دیواره که اگه بلند باشه از ستون بزنه بیرون بعدا موقع قالب بندی مشکل میخوریم. اینجا کنج 0 بعد کنج 10 در 10 داخلی. الان چون آرماتورها بلنده مجبوریم روی کار خم کنیم که کار خیلی مشکل و سختی است.
این سیم هایی که میبینید برای مهار کردن قالب، قالب از دیوار موقعی بتون‌ریزی فاصله نگیره.